لبان دائما پرخنده باشد، غم دنیا ز تو دل کنده باشد. همه روز و همه ماه و همه سال برایت این جهان ارزنده باشد. ترانه بخشیده می شود از نام بهروز، بخشیده به مولود دوست و همکرسش گنجینه. گنجینه خواهری عزیز، چون امروز جشن مولود دارد، بهروز خواست تا بهترین تمنیات را برایت کنیم، چون قدرت نزدش خیلی والاست. سراول از نام خود می گویم خواهر عزیز و گرامی، جشن مولودت مبارک. بهروز خیلی تعریف کرد تمام خصلت‌هایت را، خوب بودن و پاک قلبی و کشاده چهره و لبانی پر از خنده و تبسم‌های زیبایت را. او برای من بهترین انسان است و میماند، میگوید او یگانه نفر است که احترامش هر گونه‌ای که بود همان گونه باقی ماند. همکرسی عزیزم، امروز میلادت را با صمیمیت تبریک میگویم. خودت میدونی که چقدر احترام داری در اون جایی که هنوزم خالی است. برایت آن چیزی را تمنا میکنم که من نتوانستم بکنم. خوشبختیت را سر اول از درگاه خداوند میطلبم و بعداً بگذار شاه دختر آرزوهای همه باشی. احترام و محبت و صمیمیتت هر جایی که رفتی آنجا باشد و باقی بماند. گنجینه، این زینه نوی زندگیت مبارکت باشد. بگذار آن گونه‌ای که بهترین بودی بمانی. خیلی احترام دارم کشاده چهرگی و تبسم و لبخندهایت را. پس همیشه دعا میکنم که لبخندهایت هیچگاه ترکت نکنند. بگذار هر وقتی که اشک ریختی اشک شادی باشد و کنارت نفری که دوستش می‌داری در تمام لحظه ها باشد و درک و خوشبختت بکند. آرزویم سرسبزی و خوشبختیت است. از این بیشتر دیگر چیزی نیست که اون رو بهرت بطلبم. خداوند آگاه است. این همه رو از صدق دل برایت طلب میکنم. مولودت مبارک ای تازه بهاری باغ پرسبز. جشن میلادت مبارک.